باشه. بله. سلام علیکم. بابا سلام دومانجو. چی عجب بیشتر خیلیت. ما بیامدیم شما بدر شدیم بریم به خونه بریم دیگه. باشه این موتر گیلک بگه این موتر لباس که پیار تو پنچر نکنه. این موتر از شما نه؟ بله یا نمیکنه پنچر نفهم نگو. من نفهمیدم من گفتم بعد از این همسایه دیگه با لاسپیکر بابا با تیپ زدیم شکار کنون دیگه. به پیار خود تبریکی نمیدی سر تبریک باشه بابا زنده باشی. خاله به شما میایه باجه. بله یا بریم دومانجو به خونه بریم. کجا بریم؟ مزاحم پس کنیم باجه. نه دیگه با موتر معموله دیگه این دونه داره خرج مصرف روزانه مانه مزدا سفید. بریم خونه بریم. بفرمایید بفرمایید. باشه موتر این لوبتر. نه تیار باشه میگه. این اگر یاد داری موتر استاد کنی. یاد دارم. بس یک زوی میگیرم. همین بیار و من نمیفهمم که این طرف واجی و نمیفهمم من طرف بکرد یک مکلیزوی پنچر واسه ساده میشه ها فهمیدی چون ندید خبر یک زوی میگیرم پاپ بریم من میگم واسه باری بچه من پیار من روز که عقل کمال بخش میکردم اینو با کجا بیدم بابا من نمیفهم که یه موتر واجی شما نه از امرا میگیم غیق میکشیم به تلاس فکر خود میگیم پنچر میکنم تفلک موتر مارسه که فقط واسه چویه ایسه که چی بیاد دوباره فقط چی میگی سید اول؟ کجیرم خوبه کجی ریشتنه طرف شروع کجی ریشتنه خوبم شکر به دوای شما. اداش کار نگو خوبه و عدوی نفر از تو اداش میگه اداش هیچ چیه نگو یعنی که کجی دیگه نباید به چی بگم غیر حساب؟ خوبه عدوی نگو خوبم عدوی تو یا مثلا تو بیتی خوبم شکر عدوی نفر. آفرین توضیح عدوی دست دستی دومن جو مدر شما اول هم داره مدر شما این اشترم برا شما باشه دیگه پرسان کنم مدر دی دی متر سی دو یک کجی ریشتنه خوبم شکر عدوی نفر تک تیارم. بس انان زون عزیز احمد بگیرین که بگو. نمیده چی برات گپ میگی باشه میو فروشی گیرسون داشتم برام میو بالا میتونم داشتم برات میوه بالا دوباره یالی تکپون نداره. دوباره داشتم برات میوه میفروشم. سید احمد چی برات گپ میگی این نور فروشی میکنم به بازار خلاص شروع باشه چی برات گپ میگی داشتم این دونه میفروشم تا تو بازار نمیشه تو با بازار نرفتی تملا چی روزگار زندگی برای لقمه حلالیم باجه برای یک لقمه گر نون حلالیم همین مطلق مازدار بخیرید اون روز یک دبیسمن هندونیم هم تملا میفروشم بقول میگم خلیفه دیگه دار که تو بزو تبرکه میگی شروع چی برات گپ میگی همین مطلق مقدار بخیر اون روز یک 20 من 30 من اینا تمام میفروشه برات پول الان میگردم صحیح شد پول نمیشه پول نمیشه برو دوباره برام لقمه الان میگردم برام لقمه نون الان میگردم شروع برات لقمه نون الان میگردم پس این دونها دیگه از شما نمیفروشیم اینا. بله و پس چه اول باجه هم گیلک میگم هم خسلوی چی میگم چون این مصرف روزانه مانه و من مهم تعنه دیم و اگه شما خواسته باشین که به من تعنه دیم و شما به من نمیتونیم برسیم به خاطر که شما آدم غریبین هندونه فروشی داریم ما آدم پول داریم نمیتونیم ما بیاییم ما 100 کار غریبی دارم ما 100 کار غریبی دارم ما 100 کار غریبی دارم همین دوباره بگو ما 100 کار غریبی داریم ما 100 کار سعی کن تست نگو سیدم جو نمیشه باجی جو خیر بریم تو شکر باور کنه خود ما 100 کار غریبی دارم شروع خیر بینیم باشه ما میمون نبشیم که 100 خیره شروع
نمیشه باشه ما میمون شما نمیشه اگه شما میایی که چشم برو چی کام اگه شما میاییم که چشم بابا سیدا آجا که خودی ما کار میکنه این تو بند نمیای نفرش چره؟ سید احمد خیلی من پول کار میکنه با خاطر از اینکه فشار میاره مثلا چجوری جو؟ فشار میاره نه بابا شما سید احمد این تحصیل میره فشار خدا فشار میاره شما 3 روز میشه برفتین شما 3 روز برفتین میشه به صفحه تلویزیون خود کارگردان داریم خیال میکنیم هرچی که مرتگه بگم صحیحه نه این بسید تحصیل خود شما میره این دو قربان بیاین طرف تحصیل تجیر خیلی بیاین. شما تجیر بیاین. ما بسته که شما برو ببینی برای یک ساعت بشین اگر میگو با سید احمد پول کار نکنه از شما به دندونای هم مشکل داره شما هم این مشکل به قرآن گفتم دندانا پیش دهن اینه با نیرولام کنی چی فرق میکنه دیگه هر تو مولاری بریم که دیر رسول الله بریم بگی دست هایی زنده باشیم باجی جو ما خود مساعد مشکلات دارم نمیتونیم بیاییم بستیم زنده باشیم باشه ما صد مشکلات دارم برو فقط یک دیگه هم پیش میشیشته برو چرا شما خودی خوارم نمیاییم میایم با شما بیاین که واسطی 2 سال میشه باجیم از ما دیگه خب راست میگه پیار گلک بیاین که بریم برای شروع کنیم چی راست میگه سیدانا شروع راست کن میگه سیدانا که می دیالوگ دو خروارندان اینجا به تصور باش همین شروع بگیدی جان عروضی که مدرمک ما خدا بیامرزد پیار ندارم عروضی که مدرمک نورالله رو آخ کرده ما اصلا قیافی نورالله بعد میآیه یک بار میگه بچه من گلک هم خودی و میگه بچه من زد معتاد کنن که میگه بچه من زد معتاد کنن تو غش میکنی خندی تو که بس داد یک بار بگو بچه شما به یک فرغون تنبکو معتاد نمیشه بیا بچه ها بیایم بریم همین کوچه خیلی لوکیشن خوبی داره از اینجا تصویرها دیتر هم میده سرسبز هم هست کوچه خیلی از کجا پیدا کنیم پیدا میشه شما میشه سرها و خلق همه